به نام خالق هستی کیمیاگر فصل 9. کاروانسالار نگهبانهای مسلحی در اطراف گروه گماشت. یک شب انگلیسی نتوانست بخوابد. جوان را صدا زد و در تپه‌های اطراف به گردش پرداختند. آن شب ماه در بدر کامل بود و جوان سرگذشتش را برای انگلیسی تعریف کرد. انگلیسی شیفته مغازه‌ای شد که پس از شروع کار جوان در آن رونق یافته بود. گفت این اصلی است که همه چیز را به حرکت در می آورد. در کیمیاگری آن را روح جهان می نامند. وقتی از ژرفای قلبت چیزی را بخواهی به روح جهان نزدیکتری. روح جهان همواره نیروی مثبتی است. همچنین گفت که این عطیه تنها در اختیار آدم‌های نیستریاریا. همه موجودات روی زمین هم روحی دارند، چه سنگ، چه گیاه، حیوان یا فقط یک اندیشه ساده. هر آنچه روی زمین یا زیر زمین است همواره در حال دگرگونی است. چون زمین زنده است و روحی دارد، ما بخشی از این روح هستیم و به ندرت می‌دانی که همواره به نفع ما کمک می‌کنند. اما باید بفهمی که در مغازه بلور فروشی حتی جام‌ها هم داشتند در جهت موفقیت تو عمل می‌کردند. جوان مدتی در سکوت به ماه و شنهای صحرا نگریست. سرانجام گفت به کاروان نگریستم که در صحرا حرکت می کند. کاروان و صحرا به یک زبان سخن می گویند و برای همین صحرا به کاروان اجازه ورود می دهد. هر گام او را می آزماید و هر وقت که ببیند در هماهنگی کامل با خودش است او را به واهه می رساند. اگر یکی از ما با تمام شهامتش نتواند این زبان را بفهمد، همان روز اول میمیرد و با هم به تماشای ماه ادامه دادند. جوان ادامه داد این جادو نشانه هاست. دیدم که راهنماها چگونه نشانه های صحرا را میخوانند و چگونه روح کاروان با روح صحرا سخن میگوید. پس از مدتی سرانجام مهلت صحبت انگلیسی فرا رسیده بود. گفت باید بیشتر به کاروان توجه کنم. جوان گفت من هم باید کتاب‌های شما را بخوانم. کتاب‌های عجیبی بودند، از جیوه، نمک، اژدهاها و پادشاه‌های کهنه، اما نمی‌توانست چیزی بفهمد. با این حال موضوعی بود که تقریباً در همه کتاب‌ها تکرار می‌شد. همه چیز فقط تجلی یک چیز. بر یکی از آن کتاب‌ها کشف کرد که مهمترین متن کیمیاگری تنها از چند خط تشکیل شده و روی یک زمرد ساده نوشته شده است. انگلیسی راضی از اینکه چیزی به جوانک می آموزد گفت کتیبه زمرد. پس این همه کتاب برای چیست؟ انگلیسی پاسخ داد برای فهمیدن معنای این خطوط و چندان از پاسخ خودش متقاعد نشده بود. جالبترین کتاب برای جوان کتابی بود که سرگذشت کیمیاگران مشهور را بازگو می کرد. کسانی که تمام زندگی خود را وقف تخلیص فلزات در آزمایشگاه‌ها می کردند. معتقد بودند اگر فلزی 30 سال و 30 سالها حرارت ببیند سرانجام از تمامی خواص منحصر به فرد خود رها می شود و فقط روح جهان باقی می ماند. این موجود یگانه به کیمیاگران اجازه می دهد هر آنچه را که بر روی زمین وجود دارد درک کنند، زیرا زبانی است که موجودات از راه آن با هم ارتباط برقرار می کنند. این اکتشاف را اکسیر عظیم می نامند که از یک بخش مایع و یک بخش جامد تشکیل می شود.
جوانک پرسید برای کشف این جهان مشاهده انسانها و جانوران کافی نیست؟ انگلیسی با آزردگی پاسخ داد شما دچار جنون ساده کردن همه چیز هستید. کیمیاگری یک کار جدی است. آدم باید درست همانطور که استادان می آموزند عمل کند. جوان دریافت که بخش مایع اکسیر عظیم اکسیر جوانی نام دارد و علاوه بر جلوگیری از پیر شدن، کیمیاگر درمان همه بیماری ها نیز هست و بخش جامد آن حجر کریمه نام دارد. انگلیسی گفت کشف حجر کریمه آسان نیست. کیمیاگران سالهاست به آزمایشگاه ها می آیند و به آتش می نگرند که فلزات را تخلیص کنند. آنقدر به آتش می نگرند که ذهن آنها کم کم همه ابطال را از دست می دهد. سپس در یک روز زیبا متوجه می شدند که تخلیص فلزات به تخلیص خود آنها منجر شده. جوان بلور فروش را به یاد آورد. گفته بود که پاک کردن جامها بسیار خوب است، چون هر دو از شر افکار پلید خود نیز آزاد می شوند. هر بار بیشتر در زندگی متقاعد می شد که در زندگی روزمره نیز می توان کیمیاگری آموخت. انگلیسی گفت از آن گذشته حجر کریمه خاصیت شگفت‌انگیزی دارد. یک جرعه از آن می تواند مقادیر زیادی از فلز را تبدیل به طلا کند. همین جمله جوان را به کیمیاگری علاقه‌مند کرد. اندیشید با اندکی بردباری می توان همه چیز را به طلا تبدیل کرد. سرگذشت افراد بسیاری را خواند که موفق شده بودند. هلیسیوس، الیاس فلکانلی و جاور داستان‌های شگفت‌انگیزی بودند. همه تا پایان افسانه شخصی خیش را زیسته بودند. سفر کرده بودند، با فرزانگان ملاقات کرده بودند، در برابر بی‌اعتقادها معجزه کرده بودند. حجر کریمه و اکسیر جوانی را در اختیار داشتند، اما هنگامی که خواست شیوه دستیابی به اکسیر عظیم را بیاموزد کاملا سردرگم شد. فقط چند نگاره دستورالعمل رمزی و متون مفهوم. یک شب از انگلیسی پرسید چرا اینقدر سخت حرف میزند و دریافت که انگلیسی دلگیر و برای کتابهایش دلتنگ است. گفت چون تنها کسانی که رسالت فهمیدن دارند میفهمند. تصور کن همه دنیا شروع کند به تبدیل کردن سرب به طلا. خیلی زود طلا ارزشش را از دست می‌دهد. تنها پایداران، تنها کسانی که پژوهش می‌کنند به اکسیر عظیم دست می‌یابند. برای همین است که وسط این صحرا هستیم، برای ملاقات با یک کیمیاگر واقعی تا در کشف آن راز به من کمک کند. جوان پرسید این کتاب‌ها کی نوشته شده اند؟ قرن‌ها پیش؟ جوان پافشاری کرد. در آن زمان صنعت چاپ نبود. امکان نداشت که همه دنیا با کیمیاگری آشنا شود. چرا این زبان غریب و پر از نگاره به کار رفته؟ انگلیسی پاسخ نداد. گفت روزها به کاروان توجه کرده ولی هیچ چیز جدیدی کشف نکرده. تنها چیزی که متوجه شده این بود که صحبت درباره جنگ روز به روز افزایش می‌یابد. یک روز زیبا جوان کتاب‌ها را به انگلیسی بازگرداند. مرد متوقعانه پرسید خب چیزهای زیادی آموختی؟ نیازمند هم صحبتی بود تا بتواند هراس از جنگ را فراموش کند. آموختم که جهان روحی دارد و کسی که این روح را درک کند
زبان همه موجودات را می‌فهمد. آموختم که کیمیاگران بسیاری افسانه شخصی خود را زیستند و سرانجام روح جهان، حجر کریمه و اکسیر جوانی را کشف کردند. اما فراتر از هر چیز آموختم که این چیزها آنقدر ساده هستند که می توانند روزی روی یک زمرد نوشته شوند. انگلیسی نومید شده بود. سالها مطالعه، نمادهای جادویی، واژه‌های دشوار، ابزارهای آزمایشگاهی هیچ کدام تأثیری بر این جوان نگذاشته. فکر کرد روحش باید بدوی‌تر از آن باشد که بتواند این را درک کند. کتابهایش را پس گرفت و در کیسه های آویخته به شترش گذاشت. گفت به کاروانتان بازگردید. آن هم هیچ چیز به من نیاموخت. جوان به تماشای سکوت صحرا و غبار برخاسته از سم ستوران بازگشت. نزد خود تکرار کرد هر کس شیوه آموختن خودش را دارد و شیوه او شیوه من نیست و شیوه من شیوه او نیست، اما هر دو در جستجوی افسانه شخصی خودمان هستیم و برای همین به او احترام می‌گذارم. از آن به بعد کاروان شب و روز حرکت می کرد. پیک های چهره پوشیده در هر لحظه ظاهر می شدند و ساربان که با جوان دوست شده بود توضیح داد که جنگ میان قبایل آغاز شده است. اگر به واحه می رسیدند بخت یارشان بود. جانوران خسته بودند و مسافران روز به روز ساکت تر می شدند. سکوت در شب خوفناکتر می شد و صدای جیغ یک شتر که فراتر از جیغ یک شتر نبود، اینکه همه را می هراساند و می توانست نشانه حمله باشد. اما ساربان چندان از تهدید جنگ ترسان نمی موند. یک شب بدون آتش و بدون ماه در حال خوردن یک ظرف خرما به جوان گفت زنده هستم. وقتی دارم میخورم به چیزی جز خوردن نمی اندیشم. اگر درد حرکت باشد فقط راه می روم. اگر روزی ناچار شوم بجنگم آن روز هم مثل هر روز دیگری برای مردن خوب است، چون نه در گذشته زندگی می کنم و نه در آینده. تنها اکنون را دارم و اکنون است که برایم جالب است. اگر بتوانی همواره در اکنون بمانی انسان شادی هستی. آن وقت میفهمی که در صحرا زندگی هست. در آسمان ستاره دارد و جنگجویان می جنگند، چون این بخشی از نوع بشر است. زندگی یک جشن است، جشنی عظیم، چون همواره در آن لحظه است که در آن زیستن می کنیم و فقط در همان لحظه. 2 شب بعد هنگامی که جوان برای خواب آماده می شد به ستاره نگریست که شب هنگام آن را دنبال می کرد. متوجه شد که افق کمی پایین تر آمده است، چون صدها ستاره بر فراز افق صحرا دیده می شد. ساربان گفت واحه همانجاست، پس چرا بیدرنگ به آنجا نمی رویم؟ چون باید بخوابیم. هنگامی که خورشید برآمد از افق را آغاز کرد، جوان چشمهایش را گشود. پیش رویش آنجا که شب پیش ستارگان کوچک بودند، یک ردیف بی پایان از درختان نخل سراسر صحرا را پوشانده بود. انگلیسی هم که تازه بیدار شده بود فریاد زد موفق شدیم، اما جوان خاموش ماند. سکوت را از صحرا آموخته و از نگریستن نخل‌های پیش رویش خوشنود بود و روزی فرا می رسد که آن بامداد فقط یک خاطره تبدیل می شود. اما اکنون فقط در لحظه اکنون بود، در جشنی که ساربان گفته بود و در تلاش آن بود که این لحظه را با درس‌های گذشته و رویاهای آینده‌اش زیستن کند. روزی فرا می رسد که آن منظره
1000 نخل‌ها تنها به خاطره‌ای تبدیل می‌شد. اما برای او این لحظه به معنای سایبان، آب و پناهگاهی در برابر جنگ بود. همانطور که جیغ شتر می توانست احساس خطر را منتقل کند، صفی از درختان نخل نیز می توانست به معنای معجزه باشد. اندیشید جهان می تواند به زبانهای بسیاری سخن بگوید. کیمیاگر هم چنان که به ورود صدها انسان و حیوان به واهمی نگریست، اندیشید آنگاه که زمان شتاب می‌یابد کاروان‌ها نیز شتاب می‌گیرند. مردم برای تازه واردان هلهله می‌کشیدند. غبار خورشید صحرایی را پوشانده بود و کودکان هیجان زده از دیدن بیگانگان بالا و پایین می‌پریدند. کیمیاگر دید که رؤسای قبایل به کاروان سالار نزدیک شدند و مدت درازی گفتگو کردند. هیچ کدام از اینها برای کیمیاگر جالب نبود. تا کنون مردم زیادی را دیده بود که می آمدند و می رفتند، اما واحه و صحرا همان گونه باقی می ماند. پادشاهان و گدایانی را دیده بود که روی آن شنها که مدام به دست باد تغییر شکل می دادند قدم می گذاشتند، اما باز همان شنهایی می ماندند که از دوران کودکی می شناخت. اما با این وجود نمی توانست با اندک شور زندگی مبارزه کند که هر مسافر از تحمل آن زمین زرد و آسمان آبی با ظاهر شدن سبزی آن نخل‌ها در برابر دیدگانشان احساس می کرد. اندیشید شاید خداوند صحرا را خلق کرد تا انسان بتواند با دیدن نخل تبسم کند. سپس تصمیم گرفت به مسائل عملی بپردازد. می‌دانست همواره با آن کاروان مردی می‌آمد که باید بخشی از اسرارش را به او بیاموزد. نشانه‌ها چنین می‌گفتند. هنوز آن مرد را نمی‌شناخت، اما چشم‌های مجربش وقتی او را می‌دید می‌شناختش. امیدوار بود که او هم مانند کارآزمون پیشینش توانا باشد. فکر کرد نمیدانم چرا این چیزها باید به صورت شفاهی منتقل شود. دقیقاً به این دلیل نبود که این چیزها از اسرار بودند. خداوند اسرار خود را سخاوتمندانه بر تمامی آفریده‌هایش آشکار می کند. برای این حقیقت فقط یک توجیه داشت. این مطالب باید بدین گونه منتقل شوند چون بی تردید از زندگی ناب ساخته شده اند. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.